مسئله 265. این مسئله میگه که یه عضوی هست، 2 تا پولی بهش وصل شده و یک تصمیم مانندی بهش متصله و 2 تا نیروی 180 تایی اینجا هست. میگه این 2 نیروی 180 تایی رو با یک مجموعه نیروکوب توی نقطه O جایگزین کنید. یعنی این 2 تا 180 تا رو بیاریمش به نقطه O. خب اگر این 2 تا نیروی 180 تایی رو به نقطه O بیاریم، عملا ما 2 تا نیروی خلاف جهت هم خواهیم داشت که از لحاظ مقدار با هم برابرن و خب برآیند این 2 تا 0 خواهد بود. پس از لحاظ نیرو، موقعی که این 2 تا نیروی 180 تا رو به نقطه O بیاریم، هیچ نیرویی توی نقطه O نخواهیم داشت. ولی نیروی 180 تایی ها گشتاور حول نقطه O خواهند داشت. میتونیم هر 2 تای این 180 تا رو به صورت مجزا گشتاورش رو حول نقطه O حساب کنیم و بعد با هم جمع و تفریق بکنیم. اما راه راحت تر اینه، چون 2 تا نیروی 180 تایی با هم موازی هستند و مقدارشون هم با هم برابره، میتونیم این 2 تا رو به صورت کوپل در نظر بگیریم و بگیم که 2 نیروی 180 تایی با هم یک کوپل ایجاد میکنن و این کوپل رو حساب کنیم و کوپل رو به نقطه O منتقل کنیم. کوپل یک بردار آزاد هست و مستقیم به هر نقطه‌ای که بخوایم میتونیم منتقلش بکنیم. برای اینکه این کوپل رو حساب کنیم، ما لازم داریم این فاصله عمودی بین این 2 تا رو حساب کنیم. فاصله عمودی بین این 2 تا رو اگه دقت بکنید، اگر یک مثلثی رو من اینجا تشکیل بدم، این مثلث، این ضلعش یا به اصطلاح وترش رو مسئله به ما داده. وتر این مثلث 100 میلیمتر هست. زاویه این مثلث هم 45 درجه هست. میبینیم این زوایا با هم برابر. پس من یک وتر 100 میلیمتری دارم اینجا، فاصله بین این 2 تا مرکز پولی و یک زاویه 45 درجه. پس من میتونم این طول رو حساب کنم. این طول میشود 100 سینوس 45. خب این فاصله عمودی این مرکز این 2 تا پولی هست. اما ما این فاصله رو هم میخوایم، فاصله این طرف رو هم لازم داریم تا بتونیم کل این فاصله رو، یعنی فاصله بین 2 تا نیرو رو محاسبه کنیم. این فاصله کوچولوی اینجا برابر با شعاع پولی هست و فاصله این طرف هم برابر با شعاع پولی دیگه. این R یا شعاع پولی اینجا توی مسئله به ما داده شده. پس من این فاصله کل رو، این فاصله رو میتونم بنویسم 100 سینوس 45 به اضافه با یه شعاع این پولی داره، یه شعاع هم این پولی داره، شعاعش 25 هست، پس به اضافه 2 تا 25 میلیمتر ضرب در خب گشتاور کوپل برابر بود به حاصل ضرب یکی از نیروها ضرب در فاصله بینشون. فاصله رو نوشتیم، یکی از نیروها رو هم می نویسم 180 ضرب در 10 به توان منهای 3 هم میذارم، برای اینکه این فاصله ها بر حسب میلیمتر و میخوام به متر تبدیل بشه. این مقدار رو اگر حساب بکنیم، مقدارش میشه 21.7 نیوتن متر، میشه گشتاور حاصل از این 2 تا نیرو حول نقطه O. پس اگر توی مسئله 2 تا نیروی موازی داشتیم و میخواستیم این 2 تا نیرو رو به هر نقطه‌ای منتقلش بکنیم، بهتر اول به صورت کوپل در نظرش بگیریم، کوپلش رو حساب کنیم و بعد به راحتی کوپل رو میتونیم از هر نقطه‌ای به هر نقطه دیگه ببریم. کوپل رو منتقل میکنیم به نقطه مورد نظر و نیروها هم همدیگه رو خنثی میکنن.